سلام، خوش آمدین به ویدیو شماره 1 عرفان، متافیزیک و ماورا. اگر که مقدمه این ویدیوها رو ندیدین حتما مقدمه رو ببینید برای اینکه بدونید ما اینجا چی کار میخوایم بکنیم. این ویدیو شماره 1 ما هست و الان در محور مختصات این بحث در نقطه صفر هستیم. برای اینکه این نقطه صفر رو مشخص بکنیم و چرا باید مشخص بکنیم توضیحاتی رو خدمتتون عرض میکنم. برای اینکه بدونیم کجا میخوایم بریم ابتدا باید بدونیم کجا هستیم و این دلیل این هست که ما محور مختصاتی رو در نظر میگیریم برای اینکه مسیرمون رو گم نکنیم و در ریاضیات خوندین که فاصله بین دو نقطه ایجاد یک خط میکنه و ما میخوایم نقطه ابتدا رو داشته باشیم، نقطه انتهایی هم که مسیر ما رو مشخص میکنه پیدا میکنیم و بعد سعی میکنیم که از این مسیر خارج نشیم و وارد حاشیه نشیم و در کوتاه‌ترین مسیر و سهل‌ترین مسیر به اون چیزی که میخوایم برسیم. نقطه صفر ما باید یک مختصاتی داشته باشه و اگر بحث ما بحث عرفان و متافیزیک باشه نقطه خاصی رو شاید نتونیم تعریف بکنیم، بنابراین یک نقطه ابتدایی رو فرض میکنیم. فرض کردن چیز عجیب و غریبی نیست. تقریبا تمام دانسته های دانش بشری بر یک سری مفروضاتی بنا شدن و مستحکم ترین اونها که تقریبا میشه گفت به لحاظ منطق کمترین اشکال رو داره شاید ریاضی باشه و خود ریاضیات با این طول و عرض و ارتفاعی که داره، با این پیچیدگی های ریاضیات جدید و جبر و رشته های وابسته به اون بر یک فرضیاتی بنا شدند و اگر اون فرضیات وجود نداشته باشند این همه روابط و قوانین و بردارها پدید نخواهند آمد. ابتدا یک هیچی در نظر گرفته شده و اون رو صفر نامیدند و بعد عدد بعدی رو با اضافه شدن یک چیزی حالا با فاصله های مشخص نسبت به اون و در دستگاه های مختلف دهی یا خدمت شما عرض کنم دستگاه های مختلف دیگر در مثلثات سوا، در هندسه سوا، در ریاضیات جدید سوا به این به ترتیب اضافه کردن و بعد اون یک دستگاهی پدید اومده که بعد از اون شروع کردن روابط موجوده در اینها رو کشف کردن و پس از اون یک علمی پدید اومده به نام علم ریاضی. منظور من این هستش که اگر شما امروز یک فرمول پیچیده ریاضی رو ببینید این چیزی نیست که بشر ابتدا با این مواجه شده باشه و بعد از اون اومده باشه اعداد رو کشف کرده باشه. خیر، از یک ابتدای ساده‌ای شروع کرده و هر آنچه که پیچیدگی و توزیع و قانون بوده از دل اینها بیرون اومده. در ارتباط با فیزیک هم همینطور هست. دنیای ما یک دنیای فرضی هست و مبتنی بر اون فرضیات یک بنیانی گذاشته شده، یک نقطه صفری در نظر گرفته شده و بعد مبتنی بر اون قوانین دیگه یکی یکی کشف شدن، به وجود اومدن، شناخته شدن و امروز ما با یک علم فیزیک بسیار پیشرفته رو در رو هستیم که بنیادش بر همون فرضیات هست و شاید عجیب نباشه اگر از این دیدگاه نگاه کنیم که اگر اون فرضیات رو دستخوش تغییراتی بکنیم ممکن است که همه چیز به هم بریزه و دنیا گونه دیگر باشه. درست شبیه زمانی که تئوری هایی میان ابتدا فرضیه هستن، بعد
اینها اثبات میشن و بعد اگر زمانی فرضیات دیگری به وجود بیان که در برابر اونها هستند و اینها نتونن اونها رو توضیح بدن، اونگاه میبینیم که اون فرضیه‌ای که شاید خیلی ها به اون پایبند بودند فرو میریزه و نیازمند این هست که مبتنی بر فرضیه جدید انسان استدلالاتش رو بیان بکنه و قوانین جدیدش رو از دل اون استخراج بکنه. من از این محکمات شروع کردم برای اینکه چیزی که ما میخوایم بیان بکنیم به این محکمی نیست، اما بحث این هستش که اگر در محکمات ما یک مسیری طی شده، شاید مایی که میخوایم به صورت خردگرایانه و با توضیح چیزی رو توضیح بدیم بهتر هست به مثالهایی اشاره بکنیم که قابل درک بر همگان باشه. دنیای معرفت، دنیای عرفان، دنیای فلسفه، دنیای دین، دنیای مذهب، اگرچه کلمات شبیه به هم هستند، اما ممکن است در هر کدوم از اونها بتوان مثل همون شاخه های جدا شده از ریاضیات وارد شد و مباحث مشروح مربوط به خودشون رو ادامه داد و قواعد و فرمول‌های خاص اون رشته خاص رو کشف کرد، استدلال کرد، پیدا کرد، درک کرد. اما چیزی که در اینجا وجود داره در ارتباط با مباحثی مثل مباحث معرفتی، ما با چیزهای قطعی روبرو نیستیم و اینجاست که اون حکایت مولانا و افرادی که در تاریکی فیلی رو برانداز می کنند شامل حال ما میشه، بسته به این که در چه درجه از روشنایی و تاریکی قرار داریم. اون چیزی رو که میبینیم و اون چیزی رو که بیان میکنیم ممکن هست بسیار متفاوت با اون واقعیت باشه. اگر دم فیلی در دست ماست، همه اون استدلالات رو بر پایه اون دم فیل خواهیم چید و قوانین از اون استخراج خواهیم کرد و به اونها معتقد خواهیم شد و در این پایبندی شاید جدال کنیم و خون بریزیم. این چیزی است که در تاریخ اتفاق افتاده و اگر ما خرطوم فیل رو گرفته باشیم، باز استنتاج و محاسبات و فرمول‌های حاصله مبتنی بر اون فرض اولیه هستند و این زمانی میشه از این بازی بیرون اومد که یک نوری روشن بشه و اون نور به ما یک کلیتی رو نشون بده، یک بیگ مپی رو نشون بده، یک نقشه کلی رو نشون بده. اون زمان هست که ما شاید نه بر سر خرطوم جدال کنیم، نه بر سر دم فیل، نه بر سر پای فیل. و اون نور اون چیزی هست که ما روشن شدن و روشنایی مینامیم و مکاتب فکری مختلفی در این زمینه به وجود اومدن که تلاششون برای این بوده که پیش از اون که قضاوت بکنند در واقع نور بتابانند و در نور قرار بگیرند و دنیا رو بهتر ببینند، دنیا رو بهتر بشناسند. و شاید حاصل این شناخت این بوده که اونها به جای اینکه به توضیحی بپردازند، به سکوت گرویدند و کمتر جدالی رو از اونها شاهد هستیم، کمتر نامی رو از اونها شاهد هستیم و کمتر گفتگو و بگو مگو. ما در اینجا تلاشمون این هست که یک نقطه مختصاتی رو مشخص بکنیم به عنوان اون صفر ریاضی معنوی خودمون و بعد بر اساس اون نقطه‌ای که ایجاد شده شروع بکنیم به کشف قوانین و بیان مطالبی که مرتبط و منبعث بر اون فرض اولیه هستند. در مقدمه هم گفتم مطالبی که من اینجا بیان خواهم کرد مطالبی تجربی هستند، تجربه شخصی هستند و قابل امتحان کردن هستند برای همه افراد، اما بازگو کردن اونها سهل و ساده نیست و من تلاشی که میکنم تلاش سختی هست برای اینکه بتونم
مفاهیمی رو که صرفاً می شود اونها رو تجربه کرد به کلمه بکشم و بیان بکنم و امیدوارم که بتونیم در این مسیر موفق بشیم و همه ما از اون بهره کافی رو ببریم. من توجه شما جلب میکنم به ویدیوهای بعدی و در ویدیوی دوم شروع میکنیم به توضیح دادن در ارتباط با این نقطه صفر معنوی که همه چیز رو بر فرض اون بنا خواهیم کرد. موفق و مؤید باشید.